مثلث برمودا از قدیم تا به امروز یکی از عجیب و غریب ترین معماهای تاریخ بشر بوده. این مثلث که هیچ کس ابعاد اون رو درست نمیدونه در اقیانوس اطلس شمالی قرار داره. گزارش‌هایی از ناپدید شدن کشتی‌ها، قایق‌ها و حتی هواپیماهایی که از بالای این قسمت رد شدند در اقصا نقاط این مثلث به مقامات ارائه شده. در این قسمت از رادیو مونولوگ به 10 نکته شنیده نشده در مورد مثلث برمودا میپردازیم. چرا اونجا همه چیز ناپدید میشه؟ هواپیما، کشتی و هر نوع وسیله نقلیه‌ای درون این مثلث یا اطراف اون حرکت میکنه ناپدید میشه. گروه‌های امداد و جستجوگران هم نمیتونن هیچ اثری از اون وسیله نقلیه پیدا بکنن. توضیح علمیش رو اینگونه میدن که مثلث برمودا روی مسیر یک جریان بسیار تند آب گرم اقیانوسی به نام گلف استریم قرار داره. گلف استریم از خلیج مکزیک به سوی ایسلند و بخش‌هایی از غرب اروپا جریان داره. دانشمندان میگن که قطعات و خرده‌های وسیله‌های نقلیه همراه با جریان گلف استریم حرکت میکنه و در سراسر اقیانوس اطلس شمالی پراکنده میشه. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده لطفاً سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال بکنید. مثلث برمودا رو روی هیچ نقشه‌ای ترسیم نکردن. برمودا یک گروه از جزیره است. 138 جزیره داره و در اقیانوس اطلس شمالی واقع شده. نزدیکترین قاره به مثلث برمودا آمریکای شمالیه و مردم میگن که این مثلث از جزایر برمودا شروع شده، از میامی میگذره و در جزیره پورتوریکو به پایان میرسه. این مثلث قسمت بسیار بزرگی از اقیانوس اطلس رو تشکیل میده، اما روی هیچ کدوم از نقشه‌های چاپی زمین مشخص نشده. دلیل این قضیه اینه که شاید کسی درست نمیدونه محدوده و بزرگی اون چقدره، ولی تخمین زده شده که حداقل 1,295,000 کیلومتر مربع باشه. پرواز شماره 19. پرواز شماره 19 یک مأموریت آموزشی با 5 هواپیما و 14 نفر بود. این پرواز 5 دسامبر 1945 از شهر فورت لادردیل در ایالت فلوریدا حرکت کرد و قرار بود یک کار تمرینی رزمایشی و بمب‌افکنی باشه. رهبر این تیم صدفاً چارلز تیلر بود و شمار مرگ و میر و حوادث ناگوار در مثلث مرگ. وقتی یک مکان رازآلود اسم مثلث شیطان رو از آن خودش میکنه، انسان کنجکاو میشه و میخواد بدونه که واقعاً چند نفر به دستان این شیطان مثلثی شکل ناپدید شدن. هیچ عدد دقیقی بود، حداقل با اطمینان و به طور رسمی میشه گفت که 6 هواپیما و 27 نفر طعمه اون شدن. اما در گزارشات غیر رسمی حداقل 50 کشتی و 20 هواپیما در مثلث برمودا گم شدند و تاکنون 1000 و یا شاید 2000 نفر کشته شدند. قطب نما و مثلث برمودا. اولین بار عملکرد عجیب و غریب قطب نماها در مثلث برمودا برای کریستوف کلمب مشهور اتفاق افتاد. اون در اسنادش اعلام کرده که قطب نما در مثلث برمودا جهت‌های عجیب و غریبی رو نشون میداد. حتی گفته که چیزی شبیه به یک توپ آتشین در آسمان این منطقه دیده. بیشتر کسانی که به مثلث برمودا نزدیک میشن و یا جرأت میکنن داخلش بشن میگن قطب نماهاشون در این منطقه درست کار نمیکنه و یا کلاً خراب میشه. بر اساس یکی از توضیحات علمی ارائه شده، این ناحیه از اقیانوس اطلس یکی از 2 مکان کره زمینه که در اون 2 راستای شمال مغناطیسی و شمال واقعی و جغرافیایی زمین یکی میشن. مکان دیگه‌ای همراستای این 2 شمال در مثلث برمودای اقیانوس آرام نزدیک به کشور ژاپنه که به اون لقب دریای شیطان رو دادن. مه و سفر در زمان. شاید الان با خودتون فکر بکنید که سفر در زمان در میان تمام نظریه‌های مربوط به مثلث برمودا از همه نامعقول تره، اما خیلی ها معتقدن که این اتفاق افتاده. سفر در زمان خیلی عجیبه، ولی شاید واقعاً به همین خاطره که افراد و کشتی‌ها و هواپیماها بدون بر جای گذاشتن هیچ اثری ناپدید میشن. توضیح دقیق تری که محققان در مورد این مسئله میدن اینه که مهی در مثلث برمودا ظاهر میشه و این مه یک مه الکتریکیه و هر چیزی که با اون تماس برقرار میکنه تلپورت میشه. نویسنده بروس جموس
تجربهش رو در این مورد در کتابی با عنوان ورای مثلث برمودا شرح داده. اوتک، این واژه مخفف عبارت مرکز ارزیابی و آزمایش زیردریایی در اقیانوس اطلسه که از مراکز وابسته به ناوگان ایالات متحده است و به طور رسمی در کشور باهاما فعالیت میکنه. البته نظریه دخالت داشتن اوتک در مثلث برمودا جز نظریه‌های توطئه به شمار میره و شبیه به داستان‌های منطقه 51 دولت آمریکاست. نظریه‌های توطئه بسیار سرگرم کننده و جالب هستند و نام این نظریه توطئه رو هم منطقه زیرآبی 51 گذاشتند. داستان نظریه از این قراره که دولت آمریکا با هر گونه فرازمینی همدست شده و در منطقه مثلث برمودا زیر اقیانوس آزمایش‌هایی انجام میدن. اگر این حرف واقعا درست باشه، همه معماهای مثلث برمودا یک جا حل شده. نظریه آتلانتیس. حالا که بحث همکاری فضایی‌ها و دولت آمریکا برای انجام دادن کارهای عجیب و غریب زیر دریا رو پیش کشیدیم، بذارید پا رو از این فراتر بذاریم و به شهر آتلانتیس فکر کنیم. وقتی کسی میخواد یک افسانه رو با یک افسانه دیگه توضیح بده، دیگه باورش واقعاً سخت میشه. اما بذارید یکم زیاده روی کنیم. بر اساس یک نظریه شهر آتلانتیس رو مثلث برمودا بلعیده و به همین دلیله که این شهر ناپدید شده. نظریه دیگه میگه که علت از کار افتادن قطب نماها و وسایل مکانیکی در منطقه برمودا سلولهای برق و کریستالهای انرژی شهر آتلانتیسه. پوششی برای خطاهای انسانی. بسیاری از دانشمندان و جستجوگران اصلاً نظریه‌های عجیب غریب رو در مورد برمودا قبول نمی‌کنن. اونها میگن که این افسانه ها ساختگیه، چرا که حوادث پیش اومده در این منطقه سرشار از خطاهای انسانی بودند. ناوگان آمریکا دلیل حادثه پرواز شماره 19 رو همان ابتدا خطای خلبان اعلام کرده بوده. البته حداقل در اون زمان این تنها توضیح منطقی موجود بود. اما خیلی ها این توضیح ها رو نمیپذیرند و نخواهند پذیرفت. اونها به مرموز بودن مثلث برمودا اعتقاد راسخ دارن. اونها میگن که دانشمندان چطور میخوان ناپدید شدن دوباره هواپیماها و کشتی‌های فراوانی رو که در این منطقه غیب شدن رو توضیح بدن. آخرین قربانی ها. بین سال 2010 تا 2020 دو ناپدیدی در مثلث برمودا اتفاق افتاده. اولی در سال 2015 یک کشتی حمله بار با 33 نفر خدمه بود. کشتی SS الفارو در طوفانی گرفتار و غرق شد، اما چند هفته بعد در حالی که هیچ اثری از 33 خدمه‌اش نبود دوباره پیدا شد. پس از اون نیز یک هواپیما با 4 مسافر، یک خلبان و یک مادر و 2 فرزندش دچار حادثه شدند. این اتفاق 2 سال بعد از حادثه اول در آپریل اتفاق افتاد و هواپیما به گونه‌ای ناپدید شد که هیچ اثری از قطعاتش و بدنش و نه افرادی که درش بودن باقی نمونده بود. انگار که غیب شده بود. البته مثال‌هایی که زدیم تنها تعداد اندکی از حوادثیه که باعث میشه مثلث برمودا رو مثلث شیطان بنامند. خیلی ممنون که تا پایان ویدیو همراه ما بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده لطفاً با دوستان خودتون به اشتراک بذارین. موضوعاتی رو که دوست دارین ما در مورد اونها برای شما ویدیو بسازیم رو در کامنت به ما اطلاع بدین.